سلام دوستان، حسن رادمنش هستم از کانال دنیای رمزارز دیجیتال. امروز میخواهیم درباره یک مفهوم بسیار مهم و جالب به نام بلاکچین صحبت کنیم. آماده اید؟ بیایید شروع کنیم. بلاکچین چیست؟ به زبان ساده بلاکچین یک دفتر کل دیجیتال است که همه تراکنش ها را به صورت زنجیره‌ای در بلوک ها ذخیره میکند. هر بلوک شامل اطلاعات مثل تراکنش ها، تاریخ و زمان و یک کد منحصر به فرد به نام هش است. هر بلوک به بلوک قبلی متصل می شود. بنابراین یک زنجیره از بلوک ها تشکیل می شود که به آن بلاکچین می گوید. بلاکچین چگونه کار می کند؟ فرض کنید دفترچه‌ای دارید که هر صفحه آن شامل چند تراکنش است. وقتی یک صفحه پر می شود، صفحه جدید اضافه می کنید و آن را به صفحه قبلی می چسبانید. هر بلوک دارای یک هش است که مانند اثر انگشت دیجیتال آن بلوک عمل می کند. این هش ها تضمین میکند که بلوک ها به درستی به یکدیگر متصل شده و تغییرات غیر مجاز را شناسایی میکند. این زنجیره از صفحات یا بلوک ها باعث می شود که اطلاعات همیشه شفاف و قابل پیگیری باشد و هیچ کس نتواند آن را تغییر دهند. یکی از ویژگی های مهم بلاکچین غیر متمرکز بودن آن است، یعنی هیچ نهادی نمیتواند بلاکچین را کنترل کند. همه کاربران یک نسخه از دفتر کل را دارند و تراکنش ها توسط همه تایید می شود. این فرایند تایید به نام ماینینگ شناخته می شود که در آن ماینرها یا همون کاربران شبکه تراکنش ها را تایید و بلوک های جدید ایجاد می کنند. این باعث امنیت بالای بلاکچین می شود چون هیچ کس نمی تواند به راحتی اطلاعات را دستکاری کند. هر گونه تغییرات باید توسط اکثریت کاربران شبکه تایید شود. بلاکچین فقط برای ارزهای دیجیتال نیست. این فناوری در حوزه‌های مختلف مثل قراردادهای هوشمند، ثبت اسناد، زنجیره تامین و حتی رایگیری کاربرد دارند. قراردادهای هوشمند یا اسمارت کانترکتس نوعی برنامه کامپیوتری هستند که به صورت خودکار شرایط و ضوابط یک قرارداد را اجرا می‌کنند. در ثبت اسناد بلاکچین می تواند برای ثبت مالکیت املاک، مدارک تحصیل و مدارک پزشکی استفاده شود. در زنجیره تامین بلاکچین می تواند به شفافیت و کاهش تقلب کمک کند. تمام مراحل تولید و حمل و نقل کالاها در بلاکچین ثبت می شود و قابل پیگیری است. در رایگیری بلاکچین می تواند با اطمینان از صحت و امنیت انتخابات کمک کند. آینده بلاکچین چیست؟ با توجه به امنیت و شفافیت بالای این فناوری، انتظار می رود که بلاکچین در سالهای آینده در بسیار از صنایع مورد استفاده قرار گیرد و تحولات بزرگ را ایجاد کند. شرکت های بزرگ فناوری و بانک ها در حال سرمایه گذاری در بلاکچین هستند تا از مزایای آن بهره مند شوند. احتمالاً در آینده شاهد استفاده گسترده از بلاکچین در زندگی روزمره خود خواهیم بود. خب دوستان، امیدوارم که با بلاکچین به خوبی آشنا شده باشید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت نظرات بپرسید. لطفاً ویدیو را لایک کنید، با دوستانتان به اشتراک بگذارید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال ما را سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.